بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلامی دوباره خدمت شما محصلین صنف سوم کیمیا. انشاءالله در ویدیو پرزنتیشن که در واقع ویدیو پنجمین هست یا پنجمین ویدیو در واقع می باشه، راجع به گراف عملیه تیتریشن 100 میلی تیزاب سرکه 0.1 نرمال به همراه 100 میلی سدیم هیدروکسید 0.1 نرمال در واقع صحبت میکنیم. خب همونطور که دوستان محترم شما در گراف مشاهده میکنید، ما در واقع یک ستون افقی داریم که در اونجا مقدار قلوی سدیم هیدروکسید که مثلا علاوه شده به ترتیب نوشته شده و یک ستون چی داریم عمودی داریم که در ستون عمودی که است تغییرات چی است pH هسته. خب ببینین در گراف قبلی منظورم در واقع عملیه تیتریشن 100 میلی تیزاب نمک به همراه قلوی چی سدیم هیدروکسید که بود یا پتاسیم هیدروکسید. در اونجا که از گرافش در اندازه در واقع چی بود متفاوت بود، یعنی ما یک ستون عمودی دیگه هم در سمت راست تصویر در واقع چی میکردیم علاوه میساختیم که در اینجا در واقع اون نیست. گراف ها است در واقع مختلف می باشه، کدام مشکلی در گراف ها در واقع چی هست وجود نداره، تنها در واقع چی هست تنوع هست. خب دی عملی دی گراف که است در واقع ما آمدیم تغییرات pH در اثر علاوه ساختن 100 میلی سدیم هیدروکسید بالای 100 میلی تیزاب نمک در اشکال محاسبهش انجام دادیم و اگر در واقع بیم اینمی عملیه را معکوسش کنیم در اون صورت مجبور هستیم یک وکتور عمودی که تغییرات pH روی نوشته شده باشه به سمت در واقع راست اینمی گراف چی کنیم اضافه بسازیم. به هر حال در گراف شما دوستان محترم مشاهده میکنین که ما چندین نقطه را در واقع داریم. یک نقطه ابتدای گراف هست در اینجا که عدد در واقع چند است 3 می باشه. نقطه باز همینجا نوشته شده نقطه چی ابتدای گراف است که 10% تیزاب آزاد شده مد نظر گرفته شده که کدام در واقع بسیار پریشان حالی رو بر شما به وجود نیاره. چرا؟ به خاطر که ما قبلا این مطلب خدمت شما بیان کرده بودیم که ما میتونیم در واقع نقطه ابتدای گراف اونمو pH ابتدایی تیزاب مد نظر بگیریم که در اینجا در واقع 3 هست و بیانگر pH ابتدایی تیزاب سرکه است و یکی ما میتونیم در واقع نقطه ابتدای گراف 10% تیزاب آزاد pH نقطه ابتدای گراف میتونیم در واقع 10% تیزاب آزاد هم چکنیم مد نظر بگیریم که در اینجا در واقع عدد چند هست؟ عدد 5 می باشه و به این ترتیب نقطه انتهای گراف ما میتونیم 10% قلوی آزاد مد نظر بگیریم که عدد چند است؟ 12 است. تحولات آنی pH شما در اینجا در واقع میبینید نقطه تعادل ما دوستان محترم ارزم خدمت شما 8.86 است یا اگر دقیق تر در واقع محاسبش انجام بدیم 8.72 است یا در مجموع طور میانگین و رونداف شده این میتونیم عدد چند بگیریم 9 بگیریم. نقطه تعادل عدد 9 نقطه ابتدای تحولات آنی pH ما 8 است و نقطه انتهای تحولات آنی pH ما در واقع چند است 10 می باشه، یعنی 0.1 میلی تیزاب آزاد و 0.1 میلی چی قلوی آزاد. 10% تیزاب آزاد نقطه ابتدای گراف و 10% قلوی آزاد نقطه چی ابتدای گراف که مطابق به عدد 5 و عدد چند است در واقع 12 می باشه. خب مناسب ترین اندیکاتور در واقع دوستان محترم در عملیه تیتریشن تیزاب سرکه و قلوی سدیم هیدروکسید و یا همانند اینها در واقع چی است؟ فینولفتالین است. چرا؟ به خاطر که گسترده pH فینولفتالین بین عدد 8 و 10 می باشه، 8 تا 10 است و دقیقاً در واقع تحولات آنی pH هم بین عدد 8 و 10 است. به این ترتیب ما میتونیم از اندیکاتور فینولفتالین بسیار موفقیت آمیز استفاده کنیم و در نقطه تعادل و نقطه تعادل در واقع چی کنیم تشخیص بدیم. خب یک مورد دیگه هم است که شما باید اینمی گراف با گراف قبلی یک مقایسهش انجام بدیم. و او به چه صورت است؟ دوستان محترم ببینید در گراف قبلی که بود نقطه ابتدای گراف در اینجا عدد چند است؟ 3 است، یعنی pH ابتدایی تیزاب سرکه 3 است و pH ابتدایی تیزاب نمک که در تیتریشن قبلی
تیتریشن تیزاب قوی و قلوی قوی ما محاسبهش انجام دادیم، چند بود؟ 1 بود. خب این چی رو میرسونه؟ این رو میرسونه که در واقع تیزاب نمک تیزاب قوی هست، الکترولیت قوی است، و تیزاب سرکه تیزاب ضعیف است، به یک الکترولیت ضعیف است. پس باید تفاوت فاحش بین پی اچشون در واقع چی به وجود بیاید. خب مورد دیگه در واقع به 10% تیزاب آزاد هسته که در تیتریشن تیزاب قوی و قلوی قوی 10% پی اچ 10% تیزاب آزاد ما دو میشد، ولی که در اینجا پی اچ 10% تیزاب آزاد ما در واقع چند هسته؟ 5 عدد 5 در واقع می باشه. خب و یعنی ما اینجا تو نتیجه میگیریم که در تیتریشن تیزاب قوی و قلوی قوی اونجا تیزاب قوی بود، در واقع منحنی تا اندازه سیر عمودی داشت، ولی که در اینجا در واقع تیزاب ضعیف است و منحنی سیر در واقع چی داره؟ مثلا افق حالت منحنی رو شکل هسته، به صورت منحنی شکل به سمت چی بالا میره. خب یعنی تفاوت در الکترولیت ها در اونجا موجود بود. خب اینال میم به نقطه انتهای مثلا عملی تیتریشن یا 10% قلوی چی آزاد. در اینجا پی اچ 10% قلوی آزاد که از عدد چند است؟ 12 است. اگر شما با خاطر داشته باشین در تیتریشن تیزاب قوی و قلوی قوی پی اچ 10% قلوی آزاد هم چند بود؟ 12 بود. یعنی اینجا از 5 تا به 12، اونجا از چند بود؟ از 2 تا 12 بود. عدد 12 اینجا چی از مشابه است و علت 6 که در واقع تیزاب سرکه و تیزاب در واقع نمک است، هر دو تحت سدیم هیدروکساید و یا یک قلوی قوی چی شدن؟ عملی تیتریشنشون صورت پذیرفته، فلهذا عدد 12 بین هر دو در واقع چی هست؟ مشابه می باشه. خب مورد بعدی راجع به تحولات آنی پی اچ از دوستای محترم. تحولات آنی پی اچ اینجا بین عدد 8 و 10 است، کوتاه‌تر است، ولی که تحولات آنی پی اچ در تیزاب نمک و قلوی قوی در عملی تیتریشنشون در اونجا در واقع چی هست؟ تحولات آنی پی اچ شون کلانتر هست، یعنی بین عدد 4 و در واقع چند هست؟ 10 می باشه. خب اینجا علت چی است؟ علت در واقع موجودیت الکترولیت ضعیف است که الکترولیت های ضعیف در واقع سببی میشن که در واقع تحولات آنی پی اچ در واقع ارتفاع خط عمودیش در واقع چی باشه؟ کمتر باشه و به این لحاظ که از ما میتونیم این اقتباس در واقع چی کنیم انجام بدیم. از یک جهت دیگه هم هست دوستای محترم و اوی است که چنانچه مواد تحت تیتریشن الکترولیت ضعیف باشه و یک غلظت این مواد اگر ما کم بگیریم باز هم سبب میشه که همون ساحه تحولات آنی پی اچ در واقع چی باشه؟ کوچکتر باشه. در تیتریشن تیزاب نمک و قلوی در تیتریشن تیزاب نمک و قلوی در واقع پتاسیم هیدروکساید است، در واقع ساحه تحولات آنی پی اچ زیاد هست، ولی در اینجا در واقع چی باشه؟ کم هست. یعنی هم هویت مواد تحت تیتریشن الکترولیت بودن و یا غیر الکترولیت بودن و هم در واقع غلظت مواد تحت تیتریشن روی در واقع اندازه ساحه تحولات آنی پی اچ در واقع چی هست؟ مؤثر می باشه. عملی تیتریشن که ما و شما باید انجام بدیم باید غلظتش مناسب باشه، 0.1 باشه. اگر چنانچه از 0.1 کوچکتر بود 10 به طاقت منفی 2 بود، 10 به طاقت منفی 2 و یا 10 به طاقت منفی 3 بود باز هم مناسب هست. ما و شما میتونیم در واقع یک اندیکاتور مناسب چی کنیم؟ اختیار کنیم. ولی که غلظت های پایین تر از 10 به طاقت منفی 3 در واقع تیتریشنش در واقع چی هست؟ محال هست. یعنی که ما نمیتونیم یک اندیکاتور مناسب پیدا کنیم تا که عملی تیتریشن توسط در واقع چی کنیم؟ انجام بدیم. خود دوستای محترم من دیگه کدام نکته دیگه اصلا یادم نمیاد. اینجا درس خاتمه میتیم شما رو به خدای رحمان میسپاریم. امیدوار هستیم که شما ویدیو رو بار بار ببینید و سوالات خودتون از اینجا دریافت کنید، مرفوع بسازید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.